آن مرد در باران رفت. شمه‌ای از زندگی خیرانه و نیکومنشانه حاج جبلی مقدم هست و اگه تورقی داشته باشیم در صفحات این کتاب، گفتگوی با حاج رحیم حاج نایبی جلوه‌گر هست. آن موقع این کتاب در حقیقت گردآوری شده، ایشان در سمت مدیرعامل مجمع خیرین مدرسه ساز استان بودند. حاج نایبی، من محضر شما سلام عرض می‌کنم. زنده باشید، بزرگوارید. من خواهش می‌کنم از آشناییتون با زنده یاد خیر نیک محضر و نیکومنش حاج جبلی مقدم برامون بگید. بسم الله الرحمن الرحیم. ایشون از نیکان روزگار ما در شهر زنجان بودن. خب میدونید که زندگی پرفراز و نشیبی داشتن ایشون. در دوران طفولیت از نعمت وجود پدر و مادر محروم شدن. کار رو با شاگردی در یک مغازه مسگری در شهر زنجان شروع کردن و با نبوغی که از خودشون این مرد در همون اوان نوجوانی از خودشون نشون دادن، مورد عنایت کارفرما و صاحب کارشون قرار گرفتن و از همونجا کار رو شروع کردن. زندگی ایشون مصداق اون شعری است که همت بلند دار که مردان روزگار از همت بلند به جایی رسیدن. اما راز مهم زندگی ایشون این بود: با همه این تمکن و ثروت دارای اهداف متعالی در زندگیشون بودن. اون هم این بود که کمک به هم نوعان. خیلی این ویژگی در ایشون برجسته بود. کمک به تحصیل افراد مستعد و محروم. خیلی به این بخش عنایت ویژه داشتن. دومین برجستگی زندگی ایشون کمک به مراکز آموزشی بود. به این باور داشت که اگر ما میخوام در یک جامعه پیشرفته برسیم، به یک جامعه متعالی برسیم، باید کار زیربنایی انجام بدیم و آن کار زیربنایی رو از مدرسه به دوران تحصیل اعتقاد و باور داشت. ایجاد مدرسه، کمک به دانشگاه ها، توسعه مراکز علمی، توسعه مراکز آموزشی از ویژگی های زندگی این شخص. سومین ویژگی ایشون میگفت کارهایی که انجام میدم فقط و فقط برای رضای خداست. هیچ جا نشد که ایشون بیان و خودشون رو مطرح بکنن. ما برای کرنگزنی پروژه هاشون، حتی برای افتتاح مدارسشون دعوت میکردیم، امتناع میکرد، اجتناب میکرد، پرهیز میکرد. میگفت من مدرسه را برای خدا ساختم، برای اینکه اونجا دانش آموزان بیان تحصیل بکنن. یک ویژگی هم در این آخر عرایزم میخوام اضافه کنم. علی رغم این همه مشغله به تربیت فرزندانش اهتمام داشت. میگفت باید من بچه‌هایی تربیت کنم که برای اجتماعشون، برای جامعهشون مؤثر و مفید باشن. چه ارزشمند. من رو یاد باب 7 کتاب سعدی انداخت که این کلام شما که در تربیت فرزندان می‌فرماید، مخصوصا ویژه برای پسران، که پسر را نکو دار و راحت رسان که چشمش نباشد به دست کسان. انشالله در این مسیر قدم برداریم و فرزندان، دختران و پسران این سرزمین در نیکوکاری قدم‌های محکمتر و استوارتری رو که از نیاکان یاد گرفتند افزونتر ادامه دهند و پایدار سازند مرام نیکو خصالی رو. خیلی سپاس. خیلی متشکرم. ممنون از نگاه شما.
خردمند مردم هنرپرورند، که تن پروران از هنر لاغرند. و زنده یاد حاج جبلی مقدم، این خیر نیکوخصال و زیبا اندیش، حامی هنرمندان نیز بودند، اخص هنرمندانی که معلولیت‌های جسمی و حرکتی داشتند، توانبخشان عزیزی که کمشنوا یا ناشنوا یا روشندل بودند و دست این بزرگواران رو هم به مهر گرفتند و حامیشون بودند. و حال نیز خانواده محترم و معزز مقدم راه پدر رو به زیبایی در حمایت از این هنرمندان جاری و ساری به مهر دارند. اجازه بفرمایید من با استاد فرهیخته‌ای صحبت کنم که هم خودشون اهل زنجان هستند و هم نتیجه یکی از خیرین فرهیخته استانم، حاج میربهاءالدین عزیز، که کارهای بسیار ارزشمندی رو در سطح استان زنجان انجام دادم. من حال با استاد عزیزی صحبت میکنم، هنرمند فرهیخته‌ای که اهل زنجان هستند و استاد این روشندلان هنرمند که حال در کانادا در شهر تورنتو ساکنند، البته به زنجان رفت آمد دارند و وطن رو هیچگاه فراموش نکردند و برای ایران و زنجانی هنرشون همیشه مایه افتخار هست. من سلام میکنم به شما من داداشی، حالتون چطوره؟ سرکار خانم اصولی ارجمند، شما مایه افتخار ایران هستید و زنجانمون، مخصوصا کار ارزشمندتون که کنار معلولین ذهنی، حرکتی، جسمی، ناشنوایان، کمشنوایان و نابینایان و کمبینایان هستید و دست اونها رو میگیرید در ساحت هنر. شمایی که فارغ التحصیل دانشکده هنرهای تزیینی سابق و حال دانشگاه هنر تهران به عبارتی هستید. حالتون چطوره؟ خوبید؟ ممنون. من سلام عرض میکنم. خیلی خوب، خدا رو شکر. خدا رو شکر. خانم شهرزاد اصولی، از همتی که حاج جبلی مقدم عزیز، این خیر نیکوخصال، این حامی هنرمندان، مخصوصا در قشر خاصی از هنرمندان، جامعه معلولین رو فراموش نکردند و دستشون رو در ساحت هنر هم ایشان، هم خانواده محترمشون، هم شما گرفتید. این باب آشنایی چگونه حاصل شد؟ خود شما چگونه به این فضا وارد شدید و ایشان و خانوادهشون چه حمایتی رو داشتند از هنرمندان معلول؟ جناب پروفسور سکوتی از دوستان قدیم، استادان عزیز من، چهره ماندگار علمی ایران، بله، همیشه منو تو این راه همراهی و همکاری کردن. ایشون آقای حاج آقا جبلی رو به من معرفی کردن مقدم و من داشتم همچین کلاس های رو برگزار میکردم، ولی خب مشکل جا، مکان، امکانات مالی همه اینا بود دیگه. آقای رجب علی مقدم اومدن با مهر و محبت نشستن کنار ما، گفتن شهرزاد خانم من به شما کمک میکنم که بتونید این بچه ها رو به سر و سامانی برسونید، چون واقعا کار یک نفر نیست. و بسیار خاطره شیرین من و بچه هم از ایشون داریم. فوق‌العاده مهربان، انسان و چی بگم، چند بعدی هستن. ببینید خیری نیستن که فقط توی بخشی کمک کنن، اعتقاد به فرهنگ و هنر هم دارن، فرهنگ سازی میکنن. و چون من خودم معتقد هستم هنر واقعا نجات دهنده است و میتونه آدم از شرایط خیلی بد ببره بالا. در واقع این من نیستم، این هنره که در واقع این بچه‌های شاگردای من انقدر شاد و سرحال میکنه. من فقط میخوام اینو بگم که خیرین عزیز واقعا نوری هم در تاریکی، یعنی راه‌های غیر ممکن و ممکن میکنن و تشکر میکنم از همشون.
زنده مرسی. باشید. خدا تنتون نگهدار. سالم باشه. خیلی سپاس هنرمند عزیزی که کنار عزیزان هستید و خود شما هم یکی از نیکوکاران هنرمند هستید و زنجان به وجود شما میباله. سرکار خانم شهرزاد اصولی موفق باشید.